بسم الله الرحمن الرحيم. ما در درویشی تصدی هر گونه امر مذهبی باید با اجازه ای باشه. لا یکفا انده الا من ابتدا، پیش او هیچ کس شفی نمی شود مگر در اونهایی که خودش رضایت بده. یعنی در واقع وقت بگیره، یعنی بهش خواهش کنه بشه جد. این است که مسئله اجازه در عرفان و در شیعه، یعنی اساس شیعه است، مسئله خیلی مهمیه. یعنی شیعه در مورد فرض کنن ائمه دیگه بعد از مثلا حضرت باقر یا جعفر صادق نگاه نمی کرد که کی پسر بزرگ حضرته برای پیش اون تجدید کنه، یا کی این کتاب های بیشتر خونده و حفظ داره چه داو مجتهد تره. نه، می رفت تحقیق کنه که کیو امام خودش تعیین کرده به جانشینی. یعنی اجازه امام، اجازه شامل همه تحقیقات میشد دیگه. با اجازه تحقیق دیگری لازم نبود و فقط هم اجازه. ولی خب میبینیم که غیر از کسانی که در زمان خود حضرت پیغمبر ادعای پیغمبری کردن، مسلمه کذاب، سجاه، اینها خب با همین وجود اینا ادعا کردن، شاید ادعایشون یک دو روزی هم ماشید و چهار پنج نفر هم دور برشون جمع شدن که، ولی دیگه هیچ اسم ادعاشون نیست، نبود و نخواهد بود. علی علیه السلام با اون نفس سری که عید قدیر باشه دیدین، نگفتن اون غلطه، در واقع گفتن که علی اون مولای ما هست ولی اداره امور مملکت به دست خود مردم باید باشه و مردم اینجور انتخاب کرد. ولی مرجعت ماسید بعد دیگه دین خلفا اومدن، یکی بعد از دیگری اومدن. بعد هم که البته در اول اسلام نوشتن متداول نبود، رسمم نبودن، در دنیا رسمم نبود. در یونان مثلا که محل علم و دانش بود، هر وقت بشه تفشته نفر نبودن فیلسوفانی که خوب میتونستن بنویسن و بخونن، خوندن و نوشتن بلد بودن. همینجور در اسلام هم خوب، در عرب هم همینجور، در اسلام هم. به طوری که منتها یک از جهات انقلابی اسلام
یکی همین بود که به این خوندن و نوشتن اهمیت فراوانی داد. گفت که در جنگ بدر که عده‌ای اسیر شدند حضرت فرمودند هر کسی از مشرکین به 7 نفر یا 10 نفر یادم هفت نفر از مسلمین سواد خوندن و نوشتن یاد بده آزاد میشه، اونای دیگه رو باید بیان بخرن. این اهمیت دارن. بنابراین خوندن و نوشتن متداول شد. اینه که دیدم در همه دوران ها در نزد مسلمین اشخاص باسواد و دانشمند زیاد بودند. خب با اینکه خط به دور آمد یه مقداری از اون ادعاهای مجهول کاسته شد، برای اینکه هر کسی میگفت که ادعایی میکرد میگفتن کو سندت کو. اینه که تا مدتی از این حیث یک کمی تأمین شد، ولی بعد یاد گرفتن جعل سند، سند مجعول درست میکردن که اجازه دارن. جعل را هم اول جعلی که در این تاریخ اسلام میبینیم زمان علی علیه السلام، یادم اسمش یادم افتاد، صحابه علی علیه و حاکم مصر بود، خیلی هم خوب مصر رو اداره کرد، نگذاشت تشنج ایجاد بشه، نرمش رو اینها. معاویه با او میخواست خرابکاری کنه، از قول نامه جعل کرد، از قول او به علی علیه السلام و حمله که من حق با تو نیست، حق با معاویه. این نامه را منتشر کرد که مردم ببینن. تمام صحابه خیلی ها با اون قیس بود بنزنوش، با قیس بد بشورن، خب حق داشتن با من. ولی علی علیه السلام چون مشکوک بود و علی میشناخت همه مردم رو، هیچی نگفت. بعدن هم معلوم شد این سند جعله. جعل خیلی چه شده در همین قرون اخیره ما، در مثلا 200 سال پیش که در همین سنتن جعلی شد که محو شده در تاریخ، جعل بودنش معلوم شد و نه اون حکم اصیل به جا موند. احکام مجعول چه محکی، البته دستگاه‌هایی هست که تشخیص میدن، الان دستگاه‌هایی هست که اسکناس‌های مجعول رو تشخیص میدن، دستگاه‌هایی میتوانن امضا و خط و اینا رو تشخیص بدن، ولی خب این دستگاه‌ها در اختیار همه مردم نیست، کما اینکه خب خیلی بعد از حضرت رحمت علی شاه شیرازی خیلی ها به همون سند چیز اکتفا کردن و اون قبول کردن. حتی مرزا شکرالله خان مستوفی که از
دراویش بسیار وارسته و بزرگوار بود دچار این اشتباه شد تا بنا به قول خودش بعداً نامه‌ای یعنی دیداری با پسر آقای رحمت علی شاه داشت یعنی اون پسر آمده بود اون وقت متوجه شد که اشتباه کرده برگشت البته چون از دو خطا رفته بود بنابراین اما تکلیف مردم در این دوران با نفسات چیه؟ اون خیلی مشکله سنر جلی اصلا جلم خیلی دیدین در مورد املاک و این سنر جلی درست میکنن بدتر از سنر جلی حرف جلیه که با شجاعت و صراحت بدون این که خجالت بکشن و اسناد قبول میکنن و اسناد رو تشویق میکنن و آنان که خودشون میدونن اینجا غالبا خب اون فرمایش خداوند و نفس ما سواها فالغمها فجورها و تقواها باید از خدا خواست که صحیح و سقیمش رو به دل ما الهام کنه و از راه دل چیز کنه در این از راه دل البته دلهای ما در این دوران و نفسا دوران آلودگی های به قول هسته‌ای که در همه دنیا دل ما دل ها تیره شده دل ها غالبا تیره است ولی چاره نیست به هر جهت باید با در زمان ائمه هم اینجور میشد مثلا در مورد امام دوازدهم وقتی حضرت عسکری علیه السلام رحلت فرمودند خب یکی چند نفر امکان داشت که چیز کنند یه عده گفتن اون برادر حضرت که رحلت کرده بود او امام بوده و او رفته هر کسی یه چیزی میگفت یکی میگفت که نه غایب شو از چیز غایب کسانی از راه دل چیز میکردن آمد یکی از نمایندگان حضرت عسکری شدم نیست آمد تحقیق کنه ببینه جانشین حضرت کیه چون همه میدونستم حتما جانشینی هست به عدد 12 میرسه آمد از پیش کی بره صبح که بود حضرت قائم که اون وقت مثلا 5 ساله بود فرستادن بهش با نشانی هایی گفتن به نشانی این که فلان کار کردی فلان کار کردی محرمانه پدرم امانتی یه همشیلی به تو سپرد و گفت به من برسونی بیار که این متوجه شد و رفت خدمت حضرت رو دید ولی همون ایام خب تا مدتی یه عده دیگه هم بودن ولی کم کم همه مدعیان نادرست رفتن کنار فراموش شدن بنابراین از لحاظ آثار و عواقب یه همچی چیزایی نگرانی نیست خداوند خودش دارد اما همون وقت تکلیف ما خیلی مشکله نباید با سادگی
و زود باوری زد کرد. مثلا یه وقتی کسی گفته بود در خوزستان یا در کجا که خیلی قدیم من شیخ مخفی هستم. شیخ مخفی ندیدیم، کار شیخ اصلا من ظاهر خیلی روشنه، شیخ مخفی ندیدیم. شیخ مخفی همون شیخ مخفی هم اجازه میخواد، کی این اجازه رو دیده؟ اینه که نباید با سادگی هر حرفی رو باور کرد.